سلام و درود خدمت استاد کاوه عزیز و ادمین محترم. امیدوارم که موفق و پیروز باشید. استاد خدمت شما عرض شود که ببخشید من الان به شدت سردرد شدید دارم به خاطر خوابی که دیشب دیدم. ساعت 2 شب بلند شدم و الان شقیقه ها و پشت گردن بیشتر درد میکنه. اگر قصور تو حرف زدنم هست ببخشید. من بسیار این مدت من تمرکز صحبت کردم و یادآوری کلمات به شدت تاثیر گذاشته. خدمتش یعنی اگه صبر می‌کردم فکر کردم ببخشید پیش بگم. واسه من تقریبا 2 سال درگیری ماورای جدیدی پیدا کردم و با یه خانمی آشنا شدم. ایشان لباس زیر بنده منو بردن و روش دعا کردم و ما به خاطر اینکه این کار درست بشه، پاک بشه یا چیزی بشه دعا گرفتیم. قبلش هم دعا گرفته بودیم زیاد همینجوری و متاسفم بابت این گذشته که ندانسته چه کاری کردم. ولی طی 1 سال گذشته شدت زیادی گرفت. یعنی انگار که وقتی گذشت دیگه بیشتر شد. ما نمیتونستیم با هیچ خانومی صحبت بکنیم برای اینکه به عنوان زندگی انتخاب اصلا یعنی فرض کنیم به عنوان مثل یه خواستگاه میرفتی در جا یا توهین بود یا حرف بود. حتی خود اونا اگه میخواستن با هم صحبت بکنن نمیشه، چون من سن 40 سالمه و تنهایی اینجا شده نصیب ما. نه حتی با جنس موافقم نمیتونم الان صحبت بکنم، هرچی میگم سنگینم براشون. این الان به 2 صورت اگه بخوام بگم، بعدا یکی محیط کارم، یکم در خانه. اول خانه بگم که بعد شروع شد صداها تو سقف که شما آینا رو گفتین، کلیپ آینا رو برداشتیم صدا کمتر شد. بسیار انرژی خورایی که بعد فهمیدم انرژی خوران سعی تو خانه بودن که با عوض کردن وسایل خانه، پتو، بالش و جا خواب و اینا بهتر شد که چشم داشتن رو هم دیگه. احساسشان میکردم به شدت کتوله قرمز رنگ شاخداری بود یا تجسم میامد تو ذهنم. با اینا عوض شد، بهتر شد. صداها استاد تو سقف بودن موقع خواب یا تو خواب بالا سرم یه صدای مثل موقع نماز خواندن دست میکشه روی مثلا یه کارتون یه چیزی صدای میده که اصلا این صدا متفاوته. از ظاهری غیب شدن وسایل تو خانه بارها و اینی که بسیار در خانه عنکبوت پیدا شد. یه عنکبوت بزرگی که اصلا انگار که اینجا 20 سال 30 سال سکونت دارن و از تو غار در اومدن. و خواب اصلا متأ خوابا چه کار کردم. خوابایی که بیشتر از همه چیز ما رو برمیگشتن به خانه پدری. 70% 80% خوابا برمیگشتن به خانه پدری و تاریکی، ظلمات و تنهایی، یک بدون هیچ گونه رسالت تو خانه پدری. یه چیز عجیب ترسناکی، خوف انگیز. شخصی که من تو خواب دیدم یه عصای دستش بود، ژنده پوش، گونی پوش، لاغر، دودی ماند و من عقیقه کردیم خوابای ظلمات و تاریکی اینا. باز یه نمه بهتر شد. دومین عقیقه کردم بهتر شد و ندیدیم که خیلی کمتر شد، یعنی رسید 60% دیگه نمیدیدم، 60%. بعد همینطور که گذشت تهدید بود، خوابهای جنسیش که آزاردهنده با محارمی که فوت شدن، حتی گوش دادن به قاری که مثلا میگفتم اینجا قاری قرآن خوب میخوانه. دیدم شب اومد خواهم قاری قرآن مصری استغفرالله چون دو دسته میگه مثلا این به شما یه چیزی از میگم اینو باید اینو بزن. تجسمات بدی تو خواب بسیار اصلا دین نداره، اصلا کافره. من تا صبح فقط قرآن روشن، تلویزیون و میخوانم و در همون ساعت مثلا مسائل خواب جنسی هم میاد. استغفرالله. و خدمت شما عرض شود که شکلاش هم بخوام بگم و قربانیه که خوابا که بخوام بگیم بعد از هر قربانی که انجام میدادم واسه خوابای خاصی میدیدم. خوابایی که مثلا یکی از قربانی ها که انجام دادم، این قسمی که انجام دادیم یا قربانی که کردیم، دیدم یک خانه پدری مزرعه یه جلو شده، یه مزرعه، یه خروس لاری کاملا سیاهی با 3 مرغ لاری کاملا سیاه دنبالش دارم، یه لکه پشت پاشه پولکی برگشتم. یه ما پنتون 30-40 متری شاید بگم
دهن برده آپر خانه رو بگیره، حیات خانه نره، ولی اینا کشیدنش به پای مرغ خروسه بسته و بردنش. 2 تا گرگ آمدن سر ماره رو بزنن، 2 تا گربه آمدن اونا رو زدن. گربه ماندن، بچه گربه سفید موندن و دیواره خانه دوباره کشته شد. بعد از اون، قبل از این، اون اول که قربانی میکردم، ایوانی ایقه فکر کنم خواب دیدم، یک خانم دیدم که تو خواب تماما چادر سطح پا انداخته روش، یه بچه داد بغل و از بچه تو بغل بود از هم گرفتش، قنداق مانن که مثلا دیگه این نباید بغل باشه. و خوابهای از این قبیل زیاد دیدم تا اینی که دیگه خوابای تاریکی خانه پدری نمیبینم، ولی خوابای جنسی زیادی بود استاد. و متاسفانه تا شب 40 من قربانی برای قربانی برای 40 کردم، چون قربانی برای قربان کردم خواستم تعریفش بکنم. و ساعت 2-3 شب هم باز خواب جنسی و من رفتم در جا دوش گرفتم، خیلی ناراحت بودم و از عموم بنی خواستم، گفتم این چه وضعیه که من دارم اینجور شبیه من باید اینجور. و به حمدالله الان تو هفته هست که در حدی که نمیتونه نزدیکی شدید انجام بده. ببخشید من اینجور دارم تو کلیپ میگم برای اینکه روشن بشه مثلا. یا خوابی که مثلا برای عید قربان من قربانی دادم کردن، باز دیدم تو خواب 2 تا یک زن ژنده پوشه مثل همون گونی مانند تنشه و 2 تا بچه مثل خودش آمدن یه بز سیاه کشته شده کنار جاده خوش شده رو دارن پاهاش میشکنن و اینا مثلا بخورنش. میگه من میگم مثلا اینجور موضوع که قربانی کردیم. و تهدیدات بسیار در خواب استاد. و خدمت شما شاید در ظاهری حالا اینا خوابا بودن که بخوام بگم خیلی زیاده برای مثلا چند من 7-8 روز پیش انجام دادم، دیدم اومد خوابم که کلی دیگه همش مسئله میکنه که دیگه گوسفندای چشم روش بازار میزنه و هم میگه که داری عیقه میکنی. و شب فردا شبش خواب دیدم گفت خانه رو سرت خراب میکنم. از این مسائل خوابا خیلی زیاده و شبا الان نمیذاره بخوام که الان از سردرد شدید دارم. به خصوص امروز که میخوام به شما کلیپ بکنم الان حالم نمیدونم چرا احساس خیلی عضو میخوام باشید حال تهوع و سردرد شدید الان به خصوص دارم کلیپ رو بکنم دارم و شقیقا میخوام اصلا فشار میده شدید. و اینی که تمرکز من از هم گرفته. برگردیم اون مدتی که مغازه داشتم استاد، گفتم اعلام من بعد از 6 ماه اعلام ورشکستگی کردم. شب دوم مغازه تصادف کردم. 2 شب قبلش پمپ ماشین سوخت. 2 شب بعدش ماشین تصادف کرد که همونجور دادیم رفت. و الان شکایت کردن از بابت مغازه، از بابت تصادف 10,000 یورو جریمه، 50 روز زندان، 30,000 تا مال مغازه آمده بدهی رومان که وامی که گرفته بودیم دستگاهی که آوردیم بریم مغازه. یعنی اون هفته اول 1000 تومان اون بالا افتاد خورد و خمیر داداش. ما همش گفتم این مسائل همه بدبیاری حجمش چیه. اینا که به کنار بگذاریم میرسیم به گذشته. استاد میگم که من خیلی فال میگرفتم، فال تاروتی که تو خانه داشتم میگرفتم. گهگاهی میگفتم این همه حجم سنگینی رو من چیه. تو مغازه هم که دیدم مثلا چندین بار دیدم دعاهای سبز مانندی کرده بودن زیر میزم گذاشته بودن. و خدمت شما شود که خودم فال تاروت زیادی گرفتم. فکر کنم گفتم نمیدونم چه انرژی به من میکشه سری. به خاطر این سیاهی و رزق و برکت و روی خوش به مردم خودم فال گرفتم. پدرم اونم خدا رحمتش بکنه اصلا خودش خبر نداشت، به خاطر اینکه پدر به دمادش اظهار بکنه. یکی بهش نشان داده بود که بیت متانی یه ورقه بودن روش حروف الفبا می‌نوشتن و اعداد استکان می‌ذاشت انگشتم اظهار می‌کرد. نگو اظهار رو نبوده، اظهار جن بوده. انگوش خواهرم گذاشته بود. الان 2 تا خواهرم وفات کردن متاسفانه تو کرونا. نمیدونم به این جریان ربطی داره یا نه. اظهار رو کرد و سنگینی همیشه رو خانیما بسیار بود، چه از روز برکت چه از لحاظ رزق روزی و ازدواج. اصلا انگار که ثابت بود هر کاری میکردیم پیشرفت نبود. و خدمت شما عرض شود که چندی بار من الان میشه گفت چندین بار حالا بعد از کلی من خدمتان خواستیم تعدادش میگم عیقه کردم
و قربانی هم کردیم. حالا عید قربان و عید خدمت شما روز اربعین و استاد به شدت الان احتیاج به راهنمایی و حمایت و راهکار شما لازم ماهواره‌ای دارم، خیلی لازمه، چون که میترسم در این قربت کارمان به کارتون خوابی نکشه و الان ببین من با شما صحبت بکنم تحت شرایط فشار از مغزی شدیدم، یعنی اینقدر فشار میده تو که من معده‌ام سرم فشار میده. اگه لطف بکنین که زودتر از اینی که ما کارمان با این جریان جای حرف خودش که خانه رو سرت خراب میکنم بکشه، ممنون میشم. روز نمیدونم نماز هر چیزی میگه که ما دارم به طور روزمره انجام میدم. خدا بکنه خیلی میبینه استاد ببخشید من خیلی ذهنم سر داره فشار میاره. امیدوارم که بتونم حق مطلب کامل گفته باشم. بازم ممنون از لطفتان. اگر میشه صدا و تصویر منم نامشخص بکنین، منتظر این راهنمایی هستم. ممنون. خدا نگهدار باشه. یا علی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که همیشه سلامت باشین. میلاد پرسعادت و پرنور خاتم انبیا محمد مصطفی اللهم صل علی محمد و آل محمد و آقا امام صادق علیه السلام رو به همه عزیزان تبریک عرض میکنم. انشالله که روز خوبی باشه براتون و از این به بعد هم روزگارتون خوش و سلامت باشه. و تنها خواهشی که دارم در مورد نوع زندگی پیامبر حتما تحقیق کنین دوستان. خیلی نکات مهمی رو داره که میتونه خیلی درس‌های زیادی رو به ما بده. یکی از بزرگترین لطف‌هایی که پیامبر صلوات الله علیه به انسانیت و انسان‌ها کرد همین برچیده شدن زنده به گور کردن دختران در عصر جاهلیت بوده. شاید این فقط در حد یک جمله خیلی‌ها بهش نگاه بکنن، ولی واقعا اگر تحقیق بکنی و یک سری داستان‌ها رو در همون مورد در اون زمان مطالعه بکنین واقعا خیلی تأسف‌بار بوده که چه کار میکردن. و اینجور هم نبوده که فکر کنین فقط توی عربستان دختران زنده به گور میکردن. متاسفانه در اکثر کشورهای دنیا به این شکل بوده. متاسفانه شخصی زمانی که دیگه پیامبر صلوات الله علیه کاملا به اصطلاحاً به پیامبری میرسه، پیروانش میان، شخصی میاد پیش پیامبر میگه که من در اون دوران جاهلیت اشتباهات بسیار زیادی کردم و خب پیامبر بهش میگه خداوند توبه کنندگان رو دوست داره، توبه رو میپذیره. بعد این شخص به پیامبر میگه نه من خیلی اشتباهم بیشتر بوده، اشتباهی خیلی بزرگی کردم. پیامبر بهش میگه چه کار کردی؟ میگه متاسفانه من در دوران جاهلیت 12 تا از فرزندانم که دختر بودن و زنده به گور کردم. و پیامبر خیلی ناراحت میشه، اشک میریزه و بهش میگه، بعد به پیامبر میگه خب چه کار کنم که خداوند منو ببخشه؟ پیامبر بهش میگه 12 تا برده رو اصطلاحاً برده هایی که هستن رو آزاد کن. شاید ببینین این جمله رو 3 بار تکرار میکنه پیامبر. میگه شاید خداوند در گناهان تو زیاد برات سخت نگیره. یعنی ببینین این مسئله خیلی مهم بوده و بعضیا که میان میشینن کتابای حالا تاریخی یا هر نوع کتابی رو که مطالعه میکنن، متاسفانه یک سری کلماتی که خیلی مهم هستن رو میان تغییر میدن، به بیننده خودشون میگن که یکیش همینه. ببینین پیامبر به این شخص اومده گفته 12 تا اسیر رو آزاد بکن، 12 تا برده رو آزاد بکن. شاید 3 بار تکرار میکنه شاید خداوند روز قیامت برای تو سخت نگیره. که
مثلا شخص دیگه هست باز میاد با پیامبر میگه من توی مسافرت بودم. خب اون موقع هم مسافرت که میرفتن مسافراتاشون شاید 1 سال 2 سال طول میکشیده. بعد از سفرش برمیگرده و دختر بچه ای رو توی خونه میبینه که همسرش بهش میگه این دختر همسایه است، از ترس پدر که این دختر رو زنده به گور نکنه. به هر حال شب میشه و میبینه این دختر نمیره و زنشو میکشونه کنار، بهش میگه خب اگر دختر همسایه است بچه رو نرفته و بهش میگه که این دختر خودته، من باردار بودم، اگر یادت باشه زمانی که تو رفتی بچه که به دنیا آمده دختر بوده. حالا این آقا داشته داستان رو برای پیامبر تعریف میکرده که به پیامبر میگه من فردا صبح دختر رو برداشتم بردمش به ست نخلستان، با خودش گودالی رو کندم و اون دختر رو انداختم توی چاه و خاک ریختم روش. که میگن اینقدر پیامبر اون موقع گریه کرده وقتی این داستان اون شخص براش تعریف کرده که بهش برگشته گفته با اینکه رحمانیت و خداوند بر انتقام گیرندگیش پیشه داره، ولی تو هم در این دنیا هم در آخرت باید جوابگوی این عمل زشتت باشی. که به پیامبر میگه خب من نمیدونستم، جاهل بودم، توبه کردم، الان باید چه کار کنم که خداوند منو ببخشه؟ که پیامبر صلوات الله علیه بهش میگه باید خیلی کارهای خیر انجام بدی که شاید خداوند تخفیفی در گناهانت به تو بده، ولی بخشش این گناه دست اون دختریه که تو اینجوری زنده به گورش کردی. خیلی مسئله مهمیه. خب متاسفانه میبینین که این دو روزه اونه همه سعی میکنن حالا بخوان پیامبر یا حضرت علی اینا رو زیر سوال ببرن و دشمن کلا میخواد این مسئله رو خراب کنه و این همه تاریخ، این همه کتاب هایی که نوشته رو میذارن کنار و میان میچسبن به 2 کتاب طبری و 2 قرن سکوت که هر 2 کتاب طبری اول کتابش گفته که من فقط راوی بودم و روایت های بدی که در مورد پیامبر یا حضرت علی بوده از زمان یهودیا بوده و دقیقا در مورد جنگ های که مسلمانو با یهودی داشتن راوی هم یه یهودی بوده. و در مورد نمیدونم چیه این دارن چیکار میکنن سر صدا میاد. و در مورد کتاب 2 قرن سکوت آقای زرینکوب توی کتاب بعدیش اومده نوشته که کتاب 2 قرن سکوت من از روی تعصب بوده و از خیلی از مطالبی که من در این کتاب نوشتم بدون سند و مدرک بوده. جوان بودم و همچین کتابی رو نوشتم و خوشبختانه محققین و تاریخ نگارهای خوبی بودن که منو مورد بازخواست قرار دادن. و 2 تا کتاب دیگه میاد بعد از اون در مورد اسلام می نویسه همین آقای زرین کوب که خیلی هم این کتاب 2 قرن سکوت و مطالبش رو در دنیای مجازی صحبت میکنن در موردش. و این شخص خودش گفته من از روی تعصب نوشتم و خیلی از مباحث رو توی تاریخ دست بردم. ولی خب شخصی که دنبال آگاهی باشه، شخصی که بخواد بی‌طرفانه تحقیق کنه مطمئناً به نتایج خوبی میرسه. ولی شخصی که بخواد از روی غرض و بخواد به هر حال اسمی رو خراب بکنه، خب نمیاد بگه زرینکوب تو کتاب بعدیش چی گفته. هیچ وقت نمیاد بگه زرینکوب 2 تا کتاب در مورد اسلام نوشته و کلی در مورد اسلام خوبی اسلام رو گفته و نمیاد بگه زرینکوب در کتاب بعدیش اصلا اون مباحث تاریخی که در مورد حمله اعراب به ایران بوده رو اومده گفته آقا من اینو اشتباه کردم تعصبانه نوشتم. زرینکوب توی کتابش اومده گفته امام حسن و امام حسین توی جنگ ها به عمر کمک کردن، ولی بعدش تو کتابای بعدش اومده گفته من این از روی تعصب نوشتم و هیچ سند تاریخی مبنی بر این که این 2 جوان یعنی امام حسین و امام حسن در حمله به ایران همراه عمر بودن اصلا هیچ سند تاریخی وجود نداره.
ولی متاسفانه بعضیا خودشونو گول میزنن. خب یه 7-8 دقیقه در مورد این قضیه صحبت کردیم. عیدو بهتون تبریک میگم، ایشالله که موفق باشین و همیشه دوستان ببینین بی‌طرفانه به یه موضوعی نگاه بکنید، مطمئن باشین تحقیقاتتون به نتایج خوبی میرسه، اگر براتون مهمه که نتیجه خوب بگیرید. خب بریم در مورد کلیپی که دیدیم عزیزان یه تحلیلی بکنیم، این دوستمون رو چک بکنیم، بهش بگیم. خب اولین مشکلی که این دوستمون داشتن در واقع مسئله اجنه وراثتیشون بوده، یعنی استارت کار این آقا از اونجا خورده. ایشون اجنه وراثتی دارن، اجنه وراثتیشون خانم هست و اصطلاح عامیانه ما میگیم ام الصبیان. در اصل اینا یک مدلی از اجنه هستن که خانم و پاهاش شبیه پاهای بزه، ولی دیگه نیمتنه بالاش کلن زنه، معمولا ماهای خیلی بلندی دارن، ام المساحیح بهش میگن. خب اسمای مختلف داره، ولی به هر حال زیر مجموعه ام الصبیانا حساب میشن و در کل مثلا ما بهشون میگیم ام الصبیان. خب این از کلا از کودکی بوده پیش این شخص، پیش این دوست عزیزمون که کلیپش رو دیدین، و به خاطر اشتباهاتی که خودش این بنده خدا انجام داده توی زندگیش نفوذ این جن بیشتر شده و به جاهای خیلی بدی کشیده شده. این از این که اصلا مشکل اصلی این شخص اول جن وراثتیش بوده. مشکل بعدی، ببینین خب 2 تا دعا دارن، یعنی 2 تا دعا براشون گرفتن که هر 2 تا دعا خیلی بد بوده. همینجور که فرمودن یکیش با لباس زیرشون بوده، یعنی خودش آگاه بوده، جالب بوده. دعایی با لباس زیرشون براشون انجام دادن، از جز مباحث دعاهای محبتی حساب میشه کلی بخیم نگاه بکنیم. و این دعا، این لباس رو کلی روش طلسم زدن که خیلی کارا انجام دادن و دفنش کردن و با همین لباسه حتی روی مباحث کالبدیش هم طلسماتی که زدن تأثیر گذاشته بوده. خب خوشبختانه عقیقه هایی که برای خودش زده بیشتر این طلسما رو از بین برده و باطل کرده، ولی اون جن وراثتیه سر جاشه. یکی دیگه از دعاهایی که برای این دوستمون گرفتن، متاسفانه هستن آدم هایی که فقط در ظاهر ماها با این چشمای اصطلاحاً سر میگن چشم سر، ما اونا رو شبیه آدم میبینیم، ولی در باطن شیاطینی بیشتر نیستن که متاسفانه این دعانویس ها با اعضای بدن انسان یا حیوان میان سری جادو میزنن که برای این شخصم با بدن گربه، بچه گربه این کارو کردن متاسفانه، که خودش هم خوابش دیده بوده و حقیقی که انجام داده این طلسم باطل شده. ببینین 2 تا طلسم خیلی سنگین داشته، یکی محبتیه بوده که با لباسش انجام دادن، لباس زیرش. یه طلسم دیگه داشته که با اعضای بدن حیوان، همون گربه، براش انجام شده. و این 2 تا عقیقه‌ای که زده در اصل این 2 تا طلسم سنگین و بزرگ و باطل کرده. خب و نکته بعدی، خود ایشون هم زیاد دعا گرفته، یعنی تا دلتون بخوا دعا گرفته. خب میخواسته خوب بشه و این تو این پروژه خوب شدن مثل همیشه یه سری اشخاص که دعا نویس هستن میان یه سری طلسمات میدن دیگه. یعنی این میشه چی؟ طلسم رو طلسم، موکل در کنار موکل، خادم طلسم در کنار خادم طلسم، به این شکل میشه متاسفانه. و هیچ وقت خلوت نبوده دورش. ببینی عزیزان فرقی نمیکنه چه کسی برای شما دعا بگیره، چه شما برای خودت بگیری، چه شما برای یکی دیگه بگیری، باز این موکل پیشتون هست. همه اینا موکل داره و سر وقتت میاد و هستش. خب یه کسایی برای شما
دعا گرفتن و شما خواستی خودتو خوب کنی، مراجعه کردی به دعانویس و دعانویس هم یه سری طلسم به شما داده. خب اون طلسمات چجوری میخوان طلسمات قبلی رو باطل کنن؟ از طریق موکلانی که هستن که باطل نمیکنن. ببین اینقدر این دوتا طلسمی که برات زده بودن قوی بوده که دوتا عقیقه زدی فقط برای همین دوتا طلسم رفته و اونایی که خودت رفتی گرفتی بخش زیادیش هنوز سر جاشونه، یعنی بخش زیادیش هنوز هستن، هنوز به نام در ماورا هست، همون چیزایی که خودت گرفتی. خب من یکی از این دعانویسایی که پیشش رفتی یه کار اشتباه خیلی بزرگی کرده در حقت و به جایی که مشکلاتو درست کنه 100 برابر بدترش کرده. خیلی از این دعانویسان، ببینید من دارم اینو میگم آگاه بشین عزیزان، خیلی از این دعانویسا مبلغای خیلی زیادی ازتون میگیرن و یه کار عجیب غریبی میکنن. دارم رازشون رو براتون برملا میکنم. اینا میان اجنه وراثتی رو با شما عقد میکنن و شما هم روحت خبر نداره. میشینن اجنه وراثتی رو با شما عقد میکنن، یعنی میشین زن و شوهر. متوجه شدین؟ ببخشید من گوشیم زنگ میخوره. یعنی شما میشین زن و شوهر و اصلا هم خبر نداری و کلی پول ازت گرفته، یه سری دعا هم بهت میده، یه مدتی میبینی حالت خوبه، یه مدتی نرمالی. چرا؟ چون جن وراثتی شده زنت دیگه، حالا یا شوهرت اگر مثلا شما خانم باشید. این عقدش کرده با شما. عقد کردنش هم به چه شکلیه؟ شما این اجازه رو به این آقا دادی که این آقا به شما یه دعایی بده دیگه، یه کاری کنی که شما مشکلت حل بشه. این اجازه رو بهش دادی و این آقای دعانویس میاد عقدنامه رو بین شما و اون جن میخونه. که میخونه عقد تو به نکاح نمیدونم فلانی فلانی با جن فلان و اینا. حالا من متنش رو نمیخونم، بعضی ها یاد میگیرن سوء استفاده میکنن. این کار رو انجام میده و متاسفانه دوست عزیز شما طی این مراحلی که میرفتی پیش دعانویس حالا برای درمانت یا هر مسئله‌ای، یکی از این دعانویسا همچین کاری رو کرده، میدونید؟ و جن وراثتی اصطلاحاً شده زن جنی شما حساب میشه و خواب دیدی یه بچه‌ای رو داد تو بغلت، در اصل این بچه شما در ماورا حساب میشه با این جن و این بچه اصلا عمر نمیکنن، میمیرن. کلن اصلا ام الصبیان سبکش این شکلیه. ام الصبیان بیشتر با انسانها این کار رو انجام میده و این بچه نمیمونه. حالا مثلا تو دنیا انسانی ما بخوای حساب کنی شاید توی 10-15 سالگی بخوای با سن دنیای انسانی حساب کنی، مثلا یه بچه دور از جون 10-15 ساله چقدرشه؟ تو دنیای اونا هم همونش به همون سبک و اندازه اینا بعدها میمیرن. حالا مریض میشن بعد میمیرن و اینا رو زیاد میارن سمت اون انسانه که حالا یا پدرشه یا مادرشه، میارنش تو اون خونه و میچسبوننش به اون انسانه، اتصالش میدن به اون انسانه که این زنده بمونه و اون انسانه یا کمردردهای خیلی بد میگیره یا سردردهای خیلی بد میگیره یا قلب درد خیلی بدی میگیره و مرتب خواب بچه رو میبینه، یعنی چندین بار زنی رو با بچه میبینه، همجوری هم که دوستمون گفت. حالا خوابایی رو میدید با متاسفانه اموات یا حالا نزدیکانش، خوابای جنسی رو میدید. این 2 تا دلیل داشته، هم اون مسئله جادوهایی که برای زدن، 2 تا جادویی که محبتی برای زده بودن که یکیش با لباس زیر و یکیش با اعضای بدن گربه بوده، به یه بخش از خوابا با اون ربط داده میشه. چرا خواب اموات رو میدیده؟ چون اینجا یک حیوان زنده کشته شده به خاطر این طلسم، به ناحق کشته شده، گربه دیگه کشته شده که طلسم برای این آقا بزنن، طلسم محبتی.
به خاطر همین خواب جنسی که میدیده مثلا شبیه امواتش بودن، اجنه خودشونه شبیه امواتش میکردن. یه بخشش با لباس زیرش بوده. خوابای جنسی که میدیده با محارم نزدیکان خودش بوده. متوجه شدیم؟ حالا ما بین این دو مدل خوابی که میدیده با نزدیکان و اموات، خوابایی هم میدیده. حالا تو کلیپش نمیدونم گفت یا نگفت، 100%. چرا؟ چون اینجا یه جنی داشته که عقدش کردن باش، یعنی زنشه تو ماورا. یه سری خوابه هم میبینه که مثلا حالا با یه خانم خوشگلیه که غریبه است، مثلا داره نزدیکی میکنه تو خواب، که بعدها یواش یواش میاد خودشو تو خوابش مرتب بهش نشون میده که دیگه اونجا هم بچه رو انداخته تو بغلش و چندین بار دیده شو. در نهایت این دوست عزیزمون در اصل 4 دقیقه نیاز داشته که کامل از این مسئله خوب بشه. یه حقیقش رفت برای همون گربهه، یه حقیقش میره برای همون جادوی لباس زیره که دفع کردن، چون جادو خیلی سنگینه. یه حقیقش میرفته برای سحر و جادوهایی که خودش گرفته و مشکل همزادیش و مشکل حاله بدنش، چون حاله بدنش هم اذیت شده دیگه، کلی اتصال روشه، کلی اتصال زدن این جنا، کلی انرژی بردن دیگه. یه عقیقه هم میمونده برای این زن جنی که این عقیقه باید خیلی یه آدم حرفه‌ای باید این کار رو انجام بده. این عقد رو باید باطل کنه و توی ماورا باید دیگه زنشه، همطوری که نمیشه که بگه آقا تمام طلاق، میگه میشه همچین چیزی. خیلی وضعیت تو ماورا بدتر از تو دنیای انسانی، اصلا به این سادگی نیست. و این جنه باید بره دیگه، تموم بشه، تکلیف اون بچهش مشخص بشه که مسئله تخصصیه. ببینیم من تا حالا به هیچ کدوم از شاگردام، چه شاگردای قدیمی چه شاگردایی که تو این چند ساله داشتم، تا حالا به هیچ کدوم این مباحث ترفندای عقیقه رو بهشون نگفتم، یاد ندادم. یعنی اینکه برای اگر جنی با شخصی ازدواج کرد، به ازدواج رسید، عقد شد که ازش بچه داره، چه آیاتی از قرآن رو باید هنگام عقیقه بخونی؟ متوجه؟ اون آیه یه بار خونده میشه، اینطوری هم نیست بشینی کلی بخون، نه، اون آیه یه بار خونده میشه و باید عقیقه رو انجام بدی. و کسی باید این عقیقه رو انجام بده که صاحب اذن باشه، نه که خودش به خودش اذن داده باشه، نه، باید صاحب اذن ماورا باشه، چون یه عقد ماورایی بین دو گونه است، خیلی مهمه. بعضی اینا رو ساده میگیرم متاسفانه. و همین. البته اگر خودم بخوام انجامش بدم که یه عقیقه کافیه، شما یه عقیقه دیگه نیاز داری و یه 10 تا مرغ هم باید در راه خدا برات قربونی بشه، 40 هم 10 تا مرغ دیگه. چرا؟ چون این وسط یه حیوانی از بین رفته. ببینین دوستان، بدترین کاری که یه انسان میتونه بکنه زندگی بگیره، چه از انسان بگیره، چه از حیوان بگیره، چه از درختان بگیره یعنی گیاهان، چه از خودش. این بدترین حالت ممکنه. بهترین حالت ممکن اینه که زندگی بدی. شما نمیتونی حیوانی رو در این دنیا بی دلیل از بین ببری، بکشی. نباید بی دلیل این کار رو بکنی. جواب باید بدی پیش خدا. یه مرغ سر میبری باید دلیل داشته باشی، یا اینکه میخوای شکمت رو سیر کنی، یا اینکه میخوای حالا برای پاکسازی چیزی انجام بدی، یا اینکه برای صدقه است، یا اینکه برای دفع شر و بلای. یه دلیلی باید داشته باشه. همینجوری یه قربونی بزنی رفتی یه گربه رو طرف گرفته از بین بر، اصلا اینا خوب نیست، اینا گناه بزرگیه. اون حیوان، اول که حیوانات بلا استثناء همگی روحشون میره تو بهشت بلا استثناء، فرقی نمیکنه چه حیوانی باشه. و یک سری فرشته داریم مخصوص همین کارن. ما یه سری فرشته داریم روح انسانها رو میبره بالا، یعنی جون انسان رو میگیره، همون ملک الموتا میگیرن میبرن بالا.
یه سری فرشته داریم مخصوص حیواناتن این کارو میکنن. چرا؟ چون روح اون حیوان دست شیاطین نیفته، دست موجودات ماورایی نیفته، میان میبرنش. حالا وقتی میای یه گربه ای رو میکشی، که خدا نعلتتون کنه شمایی که این کار رو میکنید، انشالله خدا یه کاری باتون بکنه توی دنیا. چی بگم والله، استغفرالله، خوب نیست، نمیخوام چیز کنم. انشالله متوجه بشین کاری که دارین انجام میدین چیه، که میرین حیوانات رو برای جادو استفاده میکنین ازشون. این حیوان چه گناهی کرده؟ این حیوان چون زبون نداره مستقیم زیر نظر خداست، مستقیم زیر نظر خداست. بترس از این کارهایی که میکنی شما جادوگرا. خب این حیوان کشته میشه برای جادو، از خونش توی جادو استفاده میشه، از اعضای بدنش، حالا نمیگم کجاهاش، برای جادو استفاده میشه. خب تکلیف روح این چی میشه؟ بخشی از روحش در دنیای ماورا میمونه، بخش اصلیش میره. مثلا چطور؟ مثلا میبینی مثل یه انسان، مثلا میبینی روحشو میبینی دست نداره، این حیوانه هم همینجور. مثلا شما یه گربه یا سگی رو در ماورا که روحش میخواد بره میبینی دست نداره، با این دستش رفتن جادو درست کردن. ببین چی میگم؟ اینجوری میشه. و این ببین خدا و فرشتگانش لعن میکنن اون آدمی رو که بینه این کار رو میکنه. من خیلی بده. حالا این بنده خدا که خودش انجام نداده، براش انجام دادن. اون کسی که این کارو کرده مطمئن باشه، چه جادوگره چه کسی که رفته پیش جادوگره سفارش همچین کاری رو داده، مطمئن باشه نه این دنیاشو داره نه آخرتشو داره و مورد لعن خداوند و فرشتگان خداوند قرار گرفته و بدترین حالت رو توی زندگیش تجربه میکنه. و من بهش قول میدم همون نقطه‌ای که از بدن این حیوان ورداشته شده برای جادو، همون نقطه از بدن شما هم یه مشکلی براش پیش میاد، یا بیماری خیلی بدی میگیری، یه مشکلی برات پیش میاد. اینو مطمئن باش. اگر پای اون حیوان برده شده تو جادو، مطمئن باش پاهاش. اگر اعضای تناسلی حیوان میبریم برای جادوهای محبتی، مطمئن باش مال تو هم همینجوری میشه در زندگی. و اینو بگین به اشخاصی که ورود میکنن در این مسائل، والله خوب نیست. این که بری بگی من آگاه نبودم، دعا نویسی چه کار کرده؟ دعا نویسی شرک در کار خداونده، دخالت در کار خداونده. دعا نویسی اینه. حالا میخوای بری بالا بیای پایین، همینه. داری دخالت میکنی در سرنوشت مردم دیگه، داری تو کار خدا دخالت میکنی، داری تو کار این چرخه حیات دخالت میکنی، داری تو کار قوانین الهی دخالت میکنی. به خودش گناه خیلی بزرگیه. حالا شما میری پیش یه دعانویس سفارش میدی، غیر ممکنه دعانویس بهت بگه من میخوام چیکار کنم. میگن دعانویسا میگه خب من باید برات یه سگ سیاه یا یه گربه سیاه بگیرم این کاری بکنم، شما باید 100 میلیون بدی. اگه نداری 70 میلیون بده یه خروس سیاه برات میگیرم، نداری 50 میلیون بده یه جوجه سیاه برات میگیرم. اینجورن دعانویسا دیگه، متاسفانه. فکر عاقبتش نیست که داره با این کار کیو بدبخت میکنه، چیو بدبخت میکنه، چه مصیبتی میاد و داره توی چرخه حیات یک انسان دست میبره متاسفانه. و یک حیوانی که کشته میشه این وسط و جز گناهان اصلا نابخشودنی هن این مسائل. به این راحت اصلا خدا نمیبخشه، به این راحتی. ببینین اونجا طرف در عصر جاهلیت طرف اومده به پیامبر گفته صلوات الله علیها و آله اجمعین، اومده گفته که من بچه خودم رو زنده به گور کردم. پیامبر بهش گفته بیا برو برده آزاد کن، شاید خدا کمی از گناهان تو بگذره. نگفته خدا میبخشتت. شاید و 3 بار تکرار کرده. میدونین؟ پس فکر نکنین با یه توبه یه مسئله حل میشه. نه عزیزم،
تو اون دنیا باید جوابگو باشی، همین دنیا همون دنیا. خب این دوستمون متاسفانه خیلی دعا گرفته و به خاطر همین هرچی عقیقه میزنه حالش خوب نمیشه، بخشیش خوب میشه و متاسفانه دوباره میره دعا میگیره، دوباره خراب میشه، دوباره عقیقه، دوباره دعا، دوباره خراب میشه. عقیقه میزنین 40 روز باید رعایت کنین، تا 40 روز قبرستون نباید برین، فال نگیرید، پیش دعا نویس نرید، اصلا پیش دعا نویس بری یا فال بگیرید در جا حسارت میشکنه کلا. زیر درخت نرین، تو تاریکی بشینین، کنار رودخونه، کوه، بیابون نرین. این 40 روز باید رعایت کنی. این 40 روز باید حرزتو داشته باشی. این 40 روز باید روی یک لیوان آب و گلاب آیت الکرسی بخونی، چارقل بخونی، بخوری، به سر صورتت بزنی، پشت گردنت بزنی. این 40 روز بعد روز یکی دو بار این کارو بکنی. حتی اگه شده با آب و گلاب وضو بگیری اگه حاله بدنت خیلی بده. خب اینا کلی اتصال زدن، کلی انرژی بردن، اینو باید درست بکنی. اینا یه بخش ماجرا. بخش بعدی ماجرا چیه؟ توی این 40 روز حداقل شما هفته اول باید قرص جوشان منیزیم کلسیوم رو بخوری یا مولتی ویتامین بخوری. چرا؟ چون این اجنه کلی انرژی از تو برده طی این سالها. این انرژی باید برگردونی. متوجهین؟ مثلا کسایی که پرش دست و پا دارید باید مثلا بخورین قرص منیزیم کلسیوم رو بخورین. این چلت توی این چله 1-2 روز اول یا 3 روز اول توی روز باید بری حمام و رو بدنت سرکه بریزی. سرکه نیست نمک بزنی به کل بدنت، بعد دوشتو بگیری، حمامتو انجام بدی، بعد غسل کنی بیای بیرون. تو این 40 روز باید در طول روز ذکر لا اله الا الله رو بگی. حالا یا 70 بار بگی یا اصلا 7 بار بگو، در روز 7 بار بگو که تمام انرژی برگره، حالت خوب بشه. و شما دوستمون که فیلمت هست، این 40 روزت خیلی مهمه رعایت کنی ها، خیلی مهمه. میگم که اصلا یه بحث ازدواج دیگه و بحث یه بچه است تو این ماورا. اینا باید همه تکلیفش روشن بشه، هم تو به این راحتی ها نیست. اینجوری نیست که مثلا عقیقت انجام شد 2 روز دیگه بگی آخ سرم درد گرفت، آخ فلان خواب دیدم. نه، باید تحمل کنی چلت تموم بشه و مسائلت حل شه. اگه تحمل نکردی، رفتی دعا گرفتی یا رفتی فال گرفتی یا رفتی سر کتاب گرفتی، هیچ، کلا عقیقت خرابه. این نکته خیلی مهمیه و نگران اوناش نباش، همش درست میشه. این که گفته دنیا رو سرت خراب میکنم، نه، همین فردا من برات عقیقت رو انجام میدم، انشالله حالت خوب میشه. دوستان موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، حواستون باشه. بعضیا انگشتر میگیرن و انگشتر رو با خودشون عقد میکنن، میره روش میخونه، مثلا میگه عقدت که هذا الحجر الکریم به اسم سلیمان بن داوود، نمیدونم عقدت که فلان فلان به نام فلان، میدونه اینطوری میخونن. این بعضی از این سنگا میبینی جنی بهشون وصله. وقتی عقد میکنی داری خودتو با اون جن عقد میکنی در واقع. این حواستون باشه. یه وقتای دعانویسا میگن ما باید به توی انگشتر خیلی خاصی بدیم، روی این انگشتر کلی میخونن و انگشتر به تو میدن، حالت یکم خوب میشه. چرا خوب میشه؟ چون جنی که رو انگشتر وصل کردن اون جن رو با تو عقد کردن و بعد از یک مدت یکی تو خوابت میبینی بچه بهت میده میذاره تو بغلت. الان اونایی که خانومن مثلا یهو میبینی یه مردی اومده یه بچه میذاره تو بغلش، میگه بچه‌ت مثلا غذا بده یا شیر بده. این چیزا خیلی هست، خیلی باید حواستون باشه. همینجوری انگشتر به نام میکنین، انگشتر عقد میکنین، یا مثلا بعضیا میان بهتون میگن این جنه تو خوشش اومده بیای عقدنامه رو بخون، بعد این جنه همه کار برات میکنه. والا این چیزا نیست ها، پوستتونه میکنن. هرچی خوشی داریم حالا روزای اوله پوستتونه میکنن. هرچند که این دوستمون اصلا بنده خدا دستش اصلا داغونش کردن. چرا؟ چون از او هر یکی داشته براش دعا هم میزده، از این بر خودش هم میرفته دعا میگرفته. همه اینا کلی موکل قرقاتی شده، 30-40 تا موکل خوردن تو هم. یه طرف هم یه زنی داره این جنه هم زنشه، میدونی؟ یعنی یه زنی در ماورا
یا مصابیان حالا زنشه، ای با اینا درگیر، اینا با اینا درگیر، همه فشار رو که روی بنده خدا. سرش دیدین دیگه، حالا فیلمش دیدین اصلا صداش چقدر سنگین بود. متاسفانه. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، فیلم زیاد طولانی نشه. یا علی.